باعث افتخار است که امروز در وطن عزیز مردان شجاع توانا خیلی زیادند و این مثله ها رو میخواهم برای مردان وطن ببخشم. یک عزیز خیلی خوب فرموده: مردها باید نمیرند، مردها باید نمیرند. مردها چشم و چراغ روزگارند، مردها در زندگی پروردگارند. مردها باغ و بهارند، مردها باید نمیرند. مردها چون شهرستونند، کشته ها و پشته های سبز گونند. مردها باغ و بهارند، مردها باید نمیرند. موج دریا بحرها احساس مرد است، سربلندی راد مردی خاص مرد است. مردها روشنگری دهر و دیارند، مردها باغ و بهارند، مردها باید نمیرند. در همه اهرام دنیا مرد خیزد، هر کجای ناکس بیند ز آهش درد خیزد. مردها چون کوهسارند، مردها باغ و بهارند، مردها باید نمیرند. مرد این ناموس و ننگ است، مرد این شمشیر میدانهای جنگ است. مردها چون کوهسارند، مردها باغ و بهارند، مردها باید نمیرند. گر بمیرد ماند و سه بی ناموسی بی درد میرد، ماند و سه نامرد میرد که به دنیا کارشان غیر از سیه کاری دیگر کاری نباشد. مردها چون کوهسارند، مردها باغ و بهارند، مردها باید نمیرند. زنده و جاوید باشید مردهای صاحب فضیلت وطن.